برو عقب. برو عقب. ولم کن. گفتم ولم کن. برو عقب. بهم دست نزن. از اینجا برو. من نمیرم. ولم کن. ولم کن. احمد چی شده؟ مریم پلیس اومده. مریم پلیس اومده. مریم پلیس اومده. خواب بود. نگران نباش. چی شده؟ خدا رو شکر خواب بود، اما این خواب میتونه به واقعیت تبدیل بشه. ما نباید اینجا بمونیم. باید فوراً بریم پاکستان. و خونه دایی زندگی کنیم. درسته؟ ما اینجا نمیمونیم. باید از اینجا بریم مریم. باید بریم. اونجا بریم چی کار من هر کاری میکنم. کار میکنم. زحمت میکشم. تلاش میکنم. شب و روز پول در میارم، ولی توی پاکستان اینجا نه. تو اینجا هم میتونی کار کنی. اینجا کار کردن هیچ فایده ای نداره. اینجا کار کنم، زحمت بکشم، شب و روز تلاش کنم و پول در بیارم، آخرش هم همه پولا رو نورالدین ببره. نه. باشه احمد، حداقل کار پیدا کن. کم کم پولشو بهش برمیگردونی. مگه من دیوونه شدم؟ اون سرمد عوضی فرار کرد. کار خیلی خوبی کرد. ما هم باید فرار کنیم. آره، ما هم باید فرار کنیم. باشه خیلی خوب، ما هم میریم. حالا دراز بکش. خیلی خوب، بخواب. سعی کن بخوابی. باشه عزیزم، ما هم میریم. بخواب. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.